با افزایش تلاش‌های دیپلماتیک کشورهای منطقه با ویژه پاکستان برای حل تنش‌ها میان تهران و واشنگتن، دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا در سخنرانی در نیویورک اعلام کرد که موضوع مربوط به ایران به زودی پایان خواهد یافت. ترامپ که لحظه به لحظه در مورد ایران پیام‌های تند و متناقض در رسانه‌ها منتشر می‌کند، در این سخنرانی همچنین بر ادامه سیاست فشار علیه ایران تاکید کرد، موضوعی که بالای روند گفتگوها تأثیری منفی خواهد گذاشت. با عملیات خشم حماسی سربازان ما اطمینان خواهند داد جمهوری اسلامی هرگز به سلاح هسته‌ای دست نخواهد یافت و خودشان هم این را می‌دانند. موضوع مربوط به ایران به زودی پایان خواهد یافت. در این میان شماری از کشورهای منطقه با ویژه پاکستان سرگرم میانجیگری مذاکرات امریکا و ایران است. فرمانده ارتش پاکستان در سفرهای پیهم به ایران سرگرم انتقال پیام‌های واشنگتن به تهران است. عاصم منیر در 5 هفته برای دومین بار به تهران سفر کرد و با عباس عراقچی وزیر خارجه ایران نیز دیدار نمود. این سفر در حال صورت می‌گیرد که محسن نقوی وزیر داخله پاکستان برای سومین روز متوالی در تهران به سر میبرد و سرگرم رایزنی با مقام‌های ایرانی است. در اوج تلاش‌های دیپلماتیک CBS گزارش داده که امریکا خود را برای دوره تازه‌ای از حملات نظامی علیه ایران آماده می‌کند. در تهران نیز سخن از آمادگی برای دفاع حمله احتمالی امریکاست. سخنگوی وزارت دفاع ایران اعلام کرد که تمکین نکردن به حقوق ایران شکست‌های بیشتری برای ترامپ رقم میزند. او نوشته که ترامپ هیچ چاره به جز پذیرفتن مطالبات ملت ایران و پذیرش حقوق مردم این کشور ندارد. همچنین عباس عراقچی وزیر امور خارجه ایران در تماس تلفنی با آنتونیو گوترش دبیرکل سازمان ملل امریکا را به بدعهدی و اخلال در روند گفتگوهای میانجیگری شده از سوی پاکستان متهم کرد و گفت ایران با وجود بی‌اعتمادی با رویکرد مسئولانه در مسیر دیپلماسی حرکت می‌کند. سوابق بدعهدی امریکا خصوصاً خیانت‌های مکرر به دیپلماسی و تجاوز نظامی علیه ایران و همراه موضع‌گیری‌های ضد و نقیض و زیاده‌خواهی‌های مکرر آن عامل اخلال در روند گفتگوها به میانجیگری پاکستان است. جمهوری اسلامی ایران به رغم سوءظن شدید به امریکا با رویکرد مسئولانه و با جدیت تمام وارد این روند دیپلماتیک شده و برای رسیدن به نتیجه معقول و عادلانه تلاش می‌کند. این در حالی است که از زمان آغاز آتش‌بس موقت تاکنون ایران و آمریکا تا حد زیادی از حمله مستقیم بر یکدیگر خودداری کردند تا فرصتی برای مذاکرات غیر مستقیم درباره توافق بلند مدت فراهم شود. اما اظهارات تند مقام‌های آمریکایی و ایرانی نشان می‌دهد که فضای بی‌اعتمادی همچنان بر روند گفتگوها سایه افکنده که آینده مذاکرات و ثبات منطقه را در آله از ابهام قرار داده است.